بهرام، تو تنها انتخابی هستی که گمون نکنم هیچ وقت ازش پشیمون بشم. سوق زده پاشو روی گاز فشار داد و من نگاهم به قطره‌های آبی بود که از کاسه گل سرخی معصوم به شیشه‌های ماشین پاشیده شد. از کوچه باریک و قدیمی که می‌گذشتیم نگاهم به در بسته خونه صابریا بود که بهرام گفت: دوستای مهربونم، به کانال داستان‌های عاشقانه با سحر خوش اومدید. اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستان‌های منتشر شده کانال با خبر میشید. و حالا ادامه داستان. اینجا زندگی نمی‌کنه. گیج و گنگ نگاش کردم که بدون این که نگام کنه ادامه داد: هما رو میگم. اینجا زندگی نمی‌کنه. انگاری که حاجی صابری حجرش رو فروخته و سهم بچه‌هاشو داده. واسه رضا هم یه خونه چند تا خیابون بالاتر گرفته. چینی به ابروهام دادم و گفتم: تو از کجا میدونی بهرام؟ لبخند تلخی زد و گفت: وقتی هما رو برد تو محل بودم. تمام مدت کشیک میدادم تا ببینم کجا میبرتش. یه راست بردش تو اون خونه. یکی رو سپردم که دائم کشیک بده دم خونش که مبادا به سرش بزنه و با هما فرار کنه. گرچه بعید میدونم از این عرضه ها داشته باشه. مهدی میگفت پسرش رو سپرده به شریفه و فقط هما رو با خودش برده. یه تای ابرومو با تعجب بالا دادم و گفتم: مهدی؟ خندید و ابروهاشو با یه حالت شیطونی بالا پایین کرد و گفت: مثل این که آقا یکم وجدانش قلقلک اومده. 2-3 روز پیش بود که اومد سر وقتم. میگفت خواب و خوراک ندارم واسه تهمتی که به انیس زدم. میترسم آهش دامنمو بگیره و تا قیومت بچه دار نشم. آهی کشیدم و چیزی نگفتم که بهرام گفت: قرار نشد آه بکشی یا اینا رو میگم یکم دلت آروم بگیره. گفتم: بهرام، دلم لک زده واسه دیدن هما، واسه بو کردنش، واسه بافتن موهای قشنگش. دستمو تو دستش گرفت و بوسه‌ای به سرانگشتام زد و گفت: منم همین حالو دارم انیس. میدونم چی میکشی. یه خبرای خوبی دارم که میخوام به عنوان هدیه ازدواجمون بهت بدم. ولی حالا نه. شب موقع شام بهت میگم. مشکوک نگاش کردم که با خنده موسیقی ملایمی گذاشت و شروع کرد باهاش خوندن. چشم دوختم به صورت مهربونش. اون لحظه اگه هما هم کنارم بود، اگه اون اشتباهو نکرده بودم و هما رو 2 دستی تو دهن شیر نفرستاده بودم، دنیام گلستون میشد. بعد از چند دقیقه که ماشین کنار بازار وایساد، متعجب نگاش کردم و گفتم: اینجا اومدی واسه چی؟ خندید و با یه حالت بامزه‌ای ادای مادرمو در آورد و گفت: وا انیس خانوم، مردم چی میگن؟ عروس مگه بی خریدم میشه؟ با دیدن حرکات و حرفاش خنده به لبم اومده بود. ضربه آرومی با بازوش زدم که گفت: ولی گذشته از شوخی دلم میخواد عین عروس دومادای معمولی راه بیفتیم تو بازار رو خرید کنیم انیس. وقتی دید چیزی نمیگم مظلوم نگام کرد و ادامه داد: انیس، دلم لک زده واسه یه زندگی معمولی، این بقیه آدمای این شهر. دلم میخواد با خیال راحت از کارگاه بیام و بوی پلو زعفرونی تو خونه پیچیده باشه. دلم میخواد خسته و کوفته لم بدم روی مبل و بچه‌هام از سر و کولم بالا برن. انیس، من یه عمره که یه زندگی غیر معمولی داشتم. درست بعد از فوت آسمان دیگه رنگ آرامش ندیدم. الان دیگه دلم یه زندگی آروم میخواد. یه زندگی بدور از هر جنگ و دعوایی. سرکی لبخندی زدم و گفتم: امیدوارم بتونم یه زندگی آروم واسط بسازم. لبخند شیرینی زد و از ماشین پیاده شد و گفت: بفرمایید پایین مادمازل. آوردم محل کار شوهرتو ببینی. بعدشم در ماشین رو باز کرد و وقتی پیاده شدم و پیراهنمو مرتب کردم، بی هوا انگشتاشو تو انگشتام قفل کرد. نگاهم به مغازه‌های طلا فروشی بود که تابلوی بزرگ سردر یکیشون توجهمو جلب کرد. طلاسازی هدایت. بهرام در بزرگ مغازه رو با دست هل داد و تا کمر خم شد و گفت: قدم رنجه فرمودید مادمازل. ذوق زده به طلاهای ریز و درشت اطرافم نگاه می‌کردم. بهرام در پشتی مغازه رو باز کرد و با دست به داخلش اشاره کرد و گفت: اینجا هم کارگاهمونه انیس. نگاه کنجکاومو سر دادم رو مردای جوونی که پشت میز نشسته بودن و تمام حواسشون به تیکه طلای جلوی روشون بود. بهرام رو به پسری که
پشت ویترین مغازه وایساده بود کرد و گفت آقا حبیب قربون دستت، اون قاب سنگینه رو بیار واسه خانوم. از میونه حلقه های درشت و پرنگینه توی قاب یه جفت حلقه رینگ ساده طلایی چشمامو گرفت. بهرام بدون هیچ مخالفتی همون رو توی جعبه گذاشت و با سرخوشی از مغازه اومدیم بیرون. اون شب با هم عین جوانای 18 ساله کل بازار رو زیر پا گذاشتیم و عین تازه عروس اومد و هر چی دم دستمون میومد میخریدیم. خوشحال بودم، اما هر لحظه که با شوخیای بهرام صدای خنده از ته دلم بلند میشد، فکرم پرت میشد سمت هما و جای خالیش. لحظه آخری که خواستیم از بازار بریم بیرون، بهرام با دست به مغازه دوچرخه فروشی اشاره کرد و گفت صبر کن برم اون دوچرخه قرمز رو بگیرم واسه هما. قول داده بودم واسه تولد 6 سالگیش واسش بگیرمش. نفس عمیقی کشیدم که بغضم تبدیل به اشک نشه. 2 ماه دیگه تولد 6 سالگی دخترم بود و کنارم نداشتمش. وقتی بهرام با یه دوچرخه خوش رنگ برگشت کنارم، لبخند زدم تا توی ذوقش نزنم. که گفت خب دیگه حالا نوبت شام انیس خانم. به زور دوچرخه هما رو تو صندوق ماشین جا داد و راه افتادیم سمت رستورانی که بهرام یه بند ازش تعریف میکرد. ماشین که از حرکت وایساد نگاهمو دوختم به در و دیوارای آینه کاری شده ی رستوران. گرمای دستش که روی دستم نشست، چشم از در و دیوار آینه کاری شده ی رستوران گرفتم. لبخند ملیحی زد و سیاهی چشماشو به چشمام دوخت و گفت به نظرم بعد از این همه انتظار یه امشبه رو حقمون از ته دل شاد باشیم. درست نمیگم خانومم؟ با انگشتم صورتشو نوازش کردم و گفتم من و تو اونقدری سختی کشیدیم که گمون کنم چوب خط امتحانمون پیش خدا پر شده. از اینجا تا تهش باید این لبا بخنده. همونطور که لبخند شیرین روی لباش بود، انگشتمو بوسید و گفت انیس، به خدا همیشه دلم میخواست واسط بهترین عروسی شهر رو بگیرم، اما هر دوبارم بدون تور چیندار و موهای لول شده کنارم نشستی. میگم نکنه به دلت بمونه. دستمو از تو دستش کشیدم بیرون و در ماشین رو باز کردم و گفتم به قول مهین خانوم اولین بارم که نیست. لبخندش که جمع شد فهمیدم این حرفم چندان به مزاقش خوش نیومده. کمی طول کشید تا بهرام در ماشین رو قفل کنه و کنارم وایسه. پشیمون بودم از حرف نابجایی که زده بودم. در اصل واسه فرار از عذاب وجدانی که بهرام درگیرش بود تن زدم به اولین و مسخره ترین راه نجاتی که به ذهنم رسید. دلم میخواست زبون دلم عاجز نبود و بهش میگفتم حتی اگه بار اول من بود، حتی اگه دختر دست نخورده خونه آقا من بودم، شروع این زندگی رو با یه پیراهن ساده سرخابی و ته سرمه توی چشمام و موهای گیز شده ترجیح میدم به یه زندگی بی عشق با تور چیندار و موهای لول شده و چند لایه بزک دوزک کنار رضا. انگشتاش که بی هوا تو انگشتام قفل شد نگاش کردم. هیچ اثری از دلخوری تو نگاهش نبود. عین همیشه که خیلی سریع بدون اینکه برون بیاره و تلخی کنه از حرفام و کارام میگذشت. مرد جوونی که کت و شلوار خوش دوخت تنش بود در رستوران رو واسمون باز کرد و بهرام اسکناس تا نشده‌ای گوشه ی جیب کتش چپوند. با دقت به دور و برم نگاه میکردم. توی چند سال گذشته تقریباً تمام رستورانای خوب شهر رو به لطف بهرام زیر پا گذاشته بودیم و عجیب بود که یه همچین جایی از زیر دستش در رفته بود. انگار که حرفمو از تو نگاهم خوند، همون جور که صندلی مخمل قرمز رنگ رستوران رو واسم عقب میکشید، با خنده گفت راستش اینجا قدیما پاتوق همیشگی ما بود. یعنی مناسبتی نبود که پیش بیاد و فخر و زمان بانو این میز رو رزرو نکنه. نگاهمو سر دادم روی میز بزرگ روبروم که ادامه داد. از آخرین باری که اومدیم توی رستوران و سر این میز نشستیم چندین سال میگذره انیس. راستش بعد از رفتن آسمان و بابا و حال بد مادرم دلم نیومد پامو اینجا بذارم. ولی خب امشب فرق داره. امشب حس میکنم حالم قد تمام روزای سخت زندگیم خوبه. همین که میدونم با عشق روبروم نشستی واسم کافیه. با وجود بغضی که تو گلوم نشسته بود لبخند زدم و گفتم نمیدونم چی بگم بهرام. نمیدونم چطور ازت تشکر کنم. نفس عمیقی کشیدم و ادامه دادم. یعنی راستش من عین تو بلد نیستم حرفای قشنگ بزنم. از این حرفا که دل آدم باهاش قیلی ویلی میره. ولی خب تو خودت خوب میدونی که چقدر واسم عزیزی. یه جوری جای همه نداشته هامو پر کردی که به هر جای زندگیم نگاه میکنم تو رو میبینم. نمیدونم چه جوری بگم که خوب باشه. یعنی اونجوری باشه که بفهمی چقدر میخوامت. چقدر دوستت دارم. دستمو تو دستش گرفت و همونجور که فشار میداد گفت انیس
تو هیچی هم نگی، من میفهممت. از این چشما، از این چال قشنگی که میفته رو گونه هات، از این دستایی که هر وقت خجالت میکشی میشه عین یه تیکه یخ. گره نگاه گرمش به صورتم به دست مرد جوونی باز شد که با یه صورت بشاش یه کیک خامه‌ای کوچیک گرفته بود تو دستشو. اومد سمت میز. بهرام به سختی چشم ازم گرفت. یه کیک کوچیک سفید بود که با شکوفه‌های رنگارنگ خامه‌ای تزیین شده بود. لبخند به لبم اومد. بهرام گفت اینم از شیرینی عروسیمون انیس خانم. نگاهم به تک شمع روی کیک بود که بهرام جعبه حلقه ها رو از تو جیب کتش بیرون کشید و گرفت جلوی صورتم و گفت نمیخوای بندازی دستم؟ لبخند زدم و حلقه ساده طلایی رو لای انگشتام گرفتم و همون جور که سعی داشتم بندازمش تو انگشتش، حرفی که میخواستم بزنم و مزه کردم و گفتم میگم بهرام. گفت جان بهرام، نمیخوام ناراحتت کنم ولی از صبح ذهنم درگیرشه. نگران نگام کرد که کمی منومن کردم و انگشتر رو توی انگشتش نشوندم و گفتم چرا نورا باهات نیومد؟ نکنه مخالف بود. واسه همینم نه صبح نه سر شب با خودت نیوردیش. نفس عمیقی کشید و حلقه کوچیک‌تر رو از توی جعبه‌اش در آورد و همونجور که تو دستم میکرد نگام کرد و گفت انیس خانم، هیچ چیز و هیچ کس اونقدری ارزش نداره که امشب واسمون زهر کنه، حتی اگه اون یه نفر نورا باشه. لب برچیدم و با ناراحتی گفتم پس مخالفه؟ چپ چپ نگام کرد و گفت وقتی من و تو اینجاییم، وقتی حلقه هامون دستمونه و مهرمون به دل هم افتاده، دیگه چه فرقی میکنه کی مخالفه کی موافق؟ نورا واسه خاطر ماجرای هما و همینطور اون مدتی که نبود من اذیتش کرده ازت کینه به دل گرفته. 4 صباح دیگه یادش میره. غمزده چش دوختم به شمع باریک روی کیک که دیگه آب شده بود و رو به خاموشی میرفت که گفت واکن اون 3 گرمه ها تو خانوم، یه خبر خوب واسه دارم. کنجکاو نگاش کردم. دستشو زیر چونش گذاشت و با یه حالت بامزه‌ای ابروهاشو بالا پایین کرد و گفت نمیگم. تا اون گره کوره بین ابروهات وا نشه نمیگم انیس خانم. هول زده اخمامو وا کردم و سرکی خندیدم و گفتم خوبه؟ لب و دهنشو کج و کله کرد و گفت خوب که نه، ولی بدم نیست. مشتاقانه سر زدم به چشماش که نشون میداد یه خبر مهم میخواد بهم بده. سوق زده گفت با یه کاربلد حرف زدم، یارو قانون سرش میشه، میگه میتونه یه کاری کنه وعده یه هفتگی بگیریم و هما رو ببینیم. همینجور که مات و مبهوت نگاش میکردم گفتم یعنی چی؟ یعنی میتونه از طریق قانون کاری کنه که بتونیم هفته یه روز هما رو بیاریم خونمون. گفتم همش یه روز؟ خندید و دستمو فشار داد و گفت انیس، واسه شروع خوبه دیگه، بهتر از هیچیه که فعلا مجبوریم اینجوری کجدار و مریض طی کنیم، ببینیم چی پیش میاد، ببینیم چی کار میشه کرد. حسابی تو ذوقم خورده بود. بچه‌ای که خودم 9 ماه تموم به شکم کشیده بودم و 5 سال کنار این مرد بزرگش کرده بودم رو باید با خواهش و التماس میدیدم، اونم فقط هفته یه بار. نفهمیدم که این غذا رو آوردن و چی خوردم. فقط واسه خاطر بهرام سعی میکردم گهگداری لبخندی گوشه لبم بنشونم تا حال اونم گرفته نشه. آخرای شب بود که از رستوران زدیم بیرون. خنکای هوا که روی پوست داغم نشست، نفس عمیقی کشیدم. بهرام نگام کرد و گفت انیس جان، حالت خوبه؟ بدون اینکه چشم از آسمون پرستاره بردارم گفتم خوبم، خوب بودم. ولی تا قبل از اینکه یادم بیاد رضا چجوری خوشبختی ما ازم گرفت و برد. تا سوار ماشین شدیم و راه افتادیم دیگه بهرام حرفی نزد. چشمم که به نیم رخ صورتش افتاد، غم دنیا هوار شد رو سرم. چشمای مهربون و پرذوقش رو غم پوشونده بود. گناه اون چی بود آخه؟ چرا داشتم شبی که بهرام با تمام وجود سعی کرده بود قشنگ و بی‌عیب بسازه رو خراب می‌کردم؟ ماشین که دم خونه باغ از حرکت وایساد، لبخند زدم و گفتم چقدر دلم واسه خونمون تنگ شده بود. لفظ خونمون چیزی بود که مطمئن بودم به مذاق بهرام خوش میاد. اونقدری که با ذوق نگام کرد و من همون لحظه تو دلم قسم خوردم نذارم چیزی و کسی حال خوششو خراب کنه. با خنده دستمو گرفت و کشون سمت حیاط. تموم چراغای باغ روشن بود و بوی خاک نم خورده نشون میداد یه نفر قبل از اومدن ما کل باغ رو آب و جارو کرده. پله های ایوون رو که بالا میرفتیم، بهرام دستشو از تو دستم بیرون کشید و زودتر از من قدم برداشت سمت در ساختمون. پشت سرش وارد ساختمون شدم و تو تاریک و روشنی پذیرایی
چشمم خورد به روبانای رنگارنگی که از در و دیوار اتاق آویزون شده بود که گفت ببخشید دیگه، میدونم تو این زمینه اصلا سلیقه ندارم، ولی گفتم لااقل یکم شبیه عروسی بشه. دلم واسه مظلومیتش ضعف رفت. فاصله‌مو باهاش کمتر کردم و گفتم مهم دل آدمه که من مطمئنم الان تو دل جفتمون عروسیه، اونم یه عروسی با سور و سات حسابی. که گفت خب حالا شامش چیه؟ متعجب نگاش کردم که شیطون خندید و گفت شام عروسی توی دل تو میگم دیگه. خنده از ته دلی کردم و بهرام صورتشو به صورتم نزدیک کرد و حرم نفسای داغش که به پوست صورتم خورد چشمامو رو هم گذاشتم. سرشو تو گودی گردنم فرو کرد و نفس عمیقی کشید و گفت انیس، عین یه خوابه، یه خواب شیرین. انگشتامو تو موهای صاف و نرمش فرو کردم که ادامه داد عین یه رویاست، رویایی که با چشم باز میشه دید. در حالی که نفساش سنگین شده بود سرشو بالا گرفت و زل زد تو چشمامو ادامه داد انیس، بهت قول میدم تموم روزای تلخ گذشته رو واسط جبران کنم. قول میدم یه زندگی واسط بسازم که حتی یادتم نیاد چیا بهمون گذشته. قول میدم اون چال روی لپت همیشه همینقدر عمیق باشه. لبخند زدم و صورتمو به صورتش نزدیکتر کردم. اون حجم از نزدیکی به مردی که سالها عاشقانه خرجم کرده بود، اونم بی هیچ منت و چش داشتی، باعث میشد تنم گر بگیره و پوست صورتم گس گس کنه. دستای مردونه و گرمش که دور کمرم حلقه شد چشمامو رو هم گذاشتم تا طعم شیرین اولین بوسه عشق رو باهاش شریک بشم. من اون شب واسه بار اول طعم خوش رابطه ای رو چشیدم که نه از سر اجبار بود و نه از سر ناچاری. آغوش بهرام به من حس خوب زن بودن بی ترس و واهمه رو هدیه میداد. من کنار بهرام فهمیدم هماغوشی زن و شوهر با هم فقط واسه خاطر دل مرد نیست. زنم میتونه از این هماغوشی لذت ببره و چقدر برام عجیب بود این بهایی که بهرام بهم میداد. بهایی که هیچ وقت از رضا ندیده بودم. با صدای به هم خوردن ظرف و ظروف آشپزخونه لایه پلکمو باز کردم و توی تخت خواب 2 نفره غلطی زدم. نگاهم که به جای خالیش افتاد لبخند زدم که گفت به به خانوما، بالاخره بیدار شدی؟ پاشو ببین شازده بهرامت چی کارا که نکرده. خجالت زده رو تختی رو زیر گلوم بالا کشیدم تا تن لختم و از دیدش پنهون کنم و گفتم صبح بخیر، کی بیدار شدی تو؟ گفت البته ظهرت بخیر انیس خانم، یکم دیگه لفتش بدی ناهار و صبونه رو یه جا میخوریم. خندیدم و در حالی که سعی میکردم بدنم بر تختی بپوشونم از جام بلند شدم. بهرام با دست چشماشو پوشوند و با لحن شیطونی لب زد ای بابا، خورشید طلوع کرد و باز ما شدیم نامحرم. بفرما، اینم چشما، فقط سر جده دست به جنبون انیس خانم، رود کوچیکه رود بزرگه رو خورده. بهرام همونجور که غرغر میکرد از اتاق رفت و من با خیال راحت راه افتادم سمت حمام. تمام مدتی که زیر دوش آب بودم صدای آواز خوندن سرخوشانه بهرام فضای خونه رو پر میکرد. حوله رو دور خودم پیچوندم. نم موهامو گرفتم و چند تا نیشگون از گونه هام گرفتم تا کمی گل بندازه و صورتم جون بگیره. چوب سرمدونم و لای پلکم کشیدم و ماتیک قرمز قدیمیم رو چند مرتبه روی لبام کشیدم. چهرم با چند دقیقه پیش زمین تا آسمون فرق میکرد و من ذوق داشتم واسه دیدن واکنش بهرام. از میون لباسام یه پیراهن کوتاه زرد رنگ با گلای بنفش بیرون کشیدم و تنم کردم. وقتی خیالم از خالی شدن شیشه عطر روی تنم راحت شد، راه افتادم سمت آشپزخونه‌ای که حتم داشتم بهرام تا الان حسابی از خجالتش در اومده. پشت بهم جلوی گاز وایساده بود و مشغول دم کردن چای بود. نوک پا قدم برداشتم و دستم و دور کمرش حلقه کردم. دستاش که بی هوا از حرکت وایساد فهمیدم از این حرکتم حسابی غافلگیر شده. چرخید و با ذوق نگام کرد. چشماش که ستاره بارون شد فهمیدم زحماتم به باد نرفته و همین 4 قلم بزک دوزک کردن به مزاقش خوش اومده. دستمو گرفت و چرخوند و با خنده گفت تو رو خدا، جون بهرام، یکی بزن تو گوشم تا باورم بشه بیدارم و خواب نمیبینم. یا نه، نکنه مردم و اینجا بهشته و تو یکی از حوریاشی. اشوه‌ای اومدم و روی صندلی نشستم و گفتم او حالا انگار اولین بار منو این ریختی میبینی. خندید و استکانه کمرباریک رو پر چای کرد و گفت نه، ولی امروز یه جور دیگه قشنگ شدی خانم. یه تیکه از نون تازه کندم و توی ظرف آشی که بهرام خریده بود فرو بردم
و جلوی صورتم گرفتم و گفتم شاید چون تو نگام میکنی. بهرام همونجور که لقمه‌ای توی دهنش رو مزه میکرد با ذوق از برنامه‌هاش میگفت. انگشتامو دور استکان چایم حلقه کرده بودم و نگاهم میخ بخاری بود که رفته رفته کمتر میشد که گفت میگم انیس اگه موافق باشی یه چند روزی بریم کلبه جنگلی تا حال و هوامون عوض بشه. نگاهمو دوختم به چشمای پرذوقش. دلم واسه این همه مهربونی و عشقش میسوخت. ولی من یه مادر بودم. هر چقدرم عشق بهرام قلبمو احاطه میکرد، یه قسمتی از وجودم درگیر هما بود. دلم نمی اومد بدون دخترم برم پی خوشی و خوشگذرونی. لبخند زورکی زدم و یه قلوب چای سر کشیدم تا باهاش بغزم و فرو بدم و گفتم فکر خوبیه عزیزم، ولی خب اگه میشه بذارش واسه بعد. الان همه فکر و ذهنم پی هماست. دلم میخواد ببینمش. بهرام لبخندش رو خورد و سعی کرد نشون نده ذوقش گور شده و گفت خیال تخت عزیزم، من بهت قول دادم درستش میکنم. تو فقط. با صدای زنگ در حیاط حرفش نصف نیمه موند. همون جور که زیر لبی به جون اونی که این وقت روز تن خلوت 2 نفرمون رو خراش داده بود غر میزد، راه افتاد سمت در حیاط. بی خیال استکان چایم رو دوباره پر کردم و لقمه‌ای برا خودم درست کردم و پشت بندش یه قلوب چای داغ سر کشیدم. صدای کلکل نورا و بهرام که به گوشم خورد، هول زده بساط صبونه رو توی سینک ریختم و هولکی شروع کردم به شستن ظرفا. صدای نورا که از تو چارچوب در آشپزخونه به گوشم خورد، نگاهم میخ جای ماتیک روی استکان چایی که گوشه سینک بود شد. جای ماتیک صورتی رنگی که روی استکان خوش شده بود و واسه منی که جز یه ماتیک کهنه قرمز رنگ چیزی نداشتم، حکم روشن حضور زنی تو روزای غیبت من تو خونم بود. با صدای پرهرس نورا چشم از استکان کذایی گرفتم و روبروش وایسادم که گفت خوبه والا، بی سر و صدا هر کاری دلتون میخواد میکنید. انیس خانم انتظار داری من بیام دست بوست؟ در حالی که تموم فکرم پی اون جای ماتیک صورتی رنگ بود، هرزده سمتش رفتم و دستمو دراز کردم و گفتم ببخشی تو رو خدا، نمیدونستم شمایید. نورا که دستشو از تو دستم بیرون کشید و با هرس پشت صندلی نشست، تازه تونستم چهره سرخاب سفیداب شده منیره رو کنار بهرام ببینم، در حالی که یک کت و دامن کوتاه تنش بود و چاک عمیق سینش رو با یقه 7 به نمایش گذاشته بود و آرایش ماهرانه و غلیظش به 4 قلم سرخاب سفیدا به من دهن کجی می‌کرد. کنار بهرام ایستاده بود و توی دفتر دستکش چیزی رو نشون میداد. فکر سمج جای ماتیک روی استکان که بی شباهت به رنگ ماتیک روی لبای منیره نبود رو از تو سرم کنار زدم و با یه لبخند مصنوعی راه افتادم سمتشون. نگاه منیره که میخ پیراهن کوتاه تو تنم شد، حس کردم یه گوشه از قلبم خنک شده. با اینکه فکری عین خوره افتاده بود به جونم، سعی کردم به روی خودم نیارم. منیره به سردی جواب سلاممو داد و با اشوه رو کرد به بهرام و گفت من با عمو حرف زدم، میگه میشه وعده گرفت، ولی چون مادر بچه شوهر کرده یکم سخت میشه. بهرام دستپاچه میونه حرفش فرید و گفت حالا ول کن این حرفا رو، بیا بشین یه چیزی بخور. وقتی واسه مهمونای ناخونده‌ای که درست فردای روز عروسیمون سر و کله‌شون پیدا شده بود چای دم می‌کردم، تموم فکرم پی اون استکان چای بود که سعی کردم دست نخورده یه گوشه قایمش کنم تا به وقتش حسابشو با بهرام صاف کنم. نورا میگفت بهرام تو کی اونقدر سر خود شدی که من نفهمیدم؟ بی سر و صدا عقل میکنی؟ بدونی که به من بگی. استکان چای رو که با دستای لرزون جلوی نورا و منیره گذاشتم کنار بهرام نشستم. بهرام گفت مادمازل، قربون چشمات، داری بی خودی مته به خشخاش من بیچاره میذاری. مگه بار اولم بود آخه؟ انیس زنم بود، رفتم پسش گرفتم، همین. منیره خنده‌ای از ته دل کرد و گفت ولی ای کاش یکم کمتر عجله میکردی واسه پس گرفتنش. البته به من ربطی نداره ها، واسه خودتون میگم. عمو گفت اینجوری سخت‌تر وعده میدم واسه دیدار. هول زده پریدم میونه حرفش رو گفتم یعنی چی؟ چه ربطی داره آخه؟ منیره بی توجه به خط و نشونی که بهرام با چشم و ابرو واسش میکشید جواب داد نمیدونم والا. عموم گفت چون تو دوباره شوهر کردی رضا میتونه چوبلای چرختون کنه و نذاره هما رو ببینی. بهرام عصبی مشتش رو میز کوبید و گفت غلط کرده مرتیکه روانی، مگه دست خودشه؟ در حالی که چشمم به لبای صورتی رنگ منیره بود، فکرم پر کشید سمت هما.
منیره عمدن حرفایی میزد که ته دلمو خالی کنه و من نگران پوست لبمو به دندون گرفته بودم. اون روز منیره به ظاهر واسه آوردن حرفای عموش اومده بود اونجا که بعدها فهمیدم عموش وکیله و همونیه که بهرام به کمک اون تونسته بود وعده یه روز در هفته رو از دادگاه واسه دیدن هما بگیره. ولی شمه زنونه من میگفت که اومدنش اون هم درست فردای عروسیمون واسه زهر کردن شیرینی وصال به کام منه. بهرام معتقد بود تغییر رفتار یهویی نورا فقط واسه خاطر از دست دادن هماست. اما من درکش نمی‌کردم. نورا هما رو دوست داشت، اما اونقدری بهش وابسته نبود که اینجوری کاسه داغ‌تر از آش بشه. بعد از اینکه نورا و منیره خیالشون از زهر کردن کامم جمع شد و به رفتن رضا دادن، عصبی کنج آشپزخونه نشستم و زدم زیر گریه. چند دقیقه طول کشید تا بهرام از بدرقه مهمونا برگرده و وقتی چشمش به منی که گوشه آشپزخونه زانوی غم بغل گرفته بودم افتاد، کنارم نشست و با زده لب زد: انیس، این چه حال و روزیه؟ چی شدی تو یهو؟ در حالی که از شدت گریه به حقیق افتاده بودم، سرمو بلند کردم و همونطور که نگاش میکردم گفتم: چرا گریه نکنم بهرام؟ رفتار نورا یه طرف، حرفای منیر و حرکات زننده و چندشش یه طرف، ندیدن هما و دلتنگیم یه طرف، این لامصب و کجایی دلم بذارم؟ بهرام بیچاره گیج و گنگ به استکان چای گوشه سینک نگاه میکرد. عصبی استکانو تو چنگ گرفتم و جای ماتیک خور شده‌شو جلوی چشمش گرفتم و گفتم: این چیه بهرام خان؟ چرا رو استکان چای خونم باید جای ماتیک یه زن دیگه باشه؟ لبای بهرام که رفته به رفته رو به خنده کش می اومد کفری ترم میکرد که گفت: انیس خانم، این حرفا دیگه از من و شما گذشته ها. زشت نیست واسمون اینجور شک کردن ها. عصبی استکان چای رو تکون دادم و گفتم: زشت نیست وقتی من خونه نبودم یه زن سرخاب سفیداب کرده تو خونم جولون میداده؟ بهرام در حالی که معلوم بود داره از هرس خوردنم لذت میبره و سعی میکنه خندش رو کنترل کنه، دستمو گرفت و استکان رو توی سینک گذاشت و گفت: انیس، به جون خودت قسم بخورم راضی میشی؟ به جون تو که عزیزترینی واسم، من خبر ندارم این لامصب مال کیه. یعنی حاضرم شارگمو بزنم که هیچ زنی در نبودت پاشو تو این خونه نذاشته، حتی فریبا. حالا راضی شدی؟ لب ورچیدم و گفتم: پس این مال کیه؟ از ما بهترونم مگه ماتیک میزنن؟ گفت: چه میدونم، شاید مال خودت دیگه. بی‌حوصله نگاش کردم و گفتم: آخه من ماتیک این رنگی دارم. بهرام کلاف دستی به موهاش کشید و کمک کرد از جام بلند شم و گفت: نمیدونم انیس، به والله قسم نمیدونم. غم زده سرمو پایین انداختم و گفتم: ببخشید، نمیخواستم ناراحتت کنم، ولی انگار دلتنگی هما خلقمو تنگ کرده. مهربون بغلم کرد و سرمو بوسید و گفت: میخوای ببرمت از دور ببینیش؟ بغض کرده سر تکون دادم که گفت: پس برو لباستو عوض کن بریم. حال اون لحظه منو فقط زنی درک میکنه که حتی شده واسه یه بارم تو زندگی غم از دست دادن و خصوصا از دست دادن بچه رو چشیده باشه. وقتی هولکی پیرهن کوتاهمو با پیراهن بلند و چینداری عوض کردم و ماتیک قرمز رو لبمو با پشت دستم پاک کردم، قلبم تو سینه بیقراری میکرد واسه دیدن جگرگوشم. با تکبوق بهرام کفشای پاشنه 3 سانتیمو پاک کردم و دویدم سمت کوچه. دل تو دلم نبود واسه دیدنش، اونم واسه چند ثانیه از راه دور. چند روزی مونده بود به نوروز و من در نبودن هما هیچ بویی از عید مشامم نمیخورد. بهرام که لبخند به لب ماشین رو انداخت، خیسی کف دستمو با پیراهنم گرفتم و چشم دوختم به هیاهو و شلوغی آبرای پیاده‌ای که در تکاپوی نوروز بودن. با چشمم تمام مسیر رو حفظ کردم تا یادم بمونه دخترکم به دور از من کجا سر و بالش میذاره. از خونه با خیلی فاصله گرفته بودیم و تقریبا نزدیک محله قدیمی بودیم که بهرام سرعت ماشینش رو کم کرد و با دست به در باریک خونه‌ای تقریبا نو ساخت اشاره کرد و گفت: اونجاست انیس. اونی که سپردم مراقبش باشه میگه هر روز صبح با هما میرن خونه شریفه و عصر برمیگردن. انگار هنوز نتونسته کاری دست و پا کنه و همچنان بیکاره. من موندم چرا این مرد اونقدر خودخواهه که واسه عذاب دادن ما حاضر شده اون بچه رو هم عذاب بده. چشمم به در باریک خونه بود و گوشم پی حرفای بهرام که گفت: شنیدم شریفه دوره افتاده تو فامیل و در همسایه تا واسش زن بگیره. هر زده برگشتم سمتش و گفتم: یعنی هما بره زیر دست زن بابا؟
اخماشو در هم کرد و چشم ازم گرفت و گفت بعید میدونم حالا کسی حاضر بشه با این همه رسوایی زن این مرد بشه، اونم با 2 بچه که یکیش معلوله و نگهداری ازش سخته. به اصرار من تا عصر همونجا وایسادیم تا رضا و هما از خونه شریفه برگردن. دمدمای غروب بود و از گرسنگی صدای قار و قور شکمم بلند شده بود که سایه رضا رو دست هما از سر کوچه دیدم. صورت لاغر و استخونی دخترم لاغرتر شده بود و دست کوچیکش تو دستای رضا کشیده میشد. رضا عروسک کهنه‌ای زیر بغلش زده بود و قابلمه غذای بخچه پیچ شده‌ای توی دست آزادش گرفته بود. شاید سر جمع 2 دقیقه طول کشید تا از خم کوچه پیچیدن و رضا کلیدو توی قفل در چرخوند و هما از جلوی چشمم ناپدید شد و من 1000 بار بیشتر از قبل دلتنگش شدم. بهرام که ماشین رو روشن کرد و راه افتاد، جفتمون بوق کرده و ساکت بودیم. روز اول زندگیمون با حضور بی‌موقع نورا و منیره و دیدار چند لحظه‌ای از راه دور هما و تلاش بهرام واسه شاد کردن من و تلاش من واسه کور نکردن ذوق بهرام گذشت. روی نیمکت رنگارو رفته نشستم و دفترمو تو بغل گرفتم. نگاهم به دختر و پسرای جوونی بود که روی چمنای نمدار نشسته بودن. نیمه دوم سال تحصیلی بود و من حسابی سرمو با درس و دانشگاه گرم کرده بودم و میدیدم بهرام چجوری واسه گرفتن وعده هفتگی از دادگاه دست و پا میزنه و همین باعث میشد روز به روز عشقم بهش بیشتر بشه. هی انیس، تو تا کی میخوای تک و تنها بگردی؟ بابا بیا بریم پیش بچه‌ها. مهتاب یکی از همکلاسیان بود که نسبت به بقیه بیشتر با هم کلام میشد، ولی نه در حدی که بشه گفت با هم صمیمی بودیم. سرکی خندیدم و گفتم نه مهتاب، اینجوری راحت ترم. سرم درد گرفته از شلوغ بازیاشون. از لحاظ سنی تفاوت چندانی با همکلاسیام نداشتم، ولی از لحاظ فکری انگاری که یه پیرزن 70 ساله گوشه ذهنم جا خوش کرده بود که چم و خم این 70 سال زندگی اونقدری خستش کرده بود که دیگه نای همسفر شدن با جوانای همسنش رو نداشت. مهتاب که از همراهیم ناامید شد بی خیال برگشت کنار بقیه و من در سکوت چش دوختم به نرده‌های تازه رنگ شده ی دور دانشکده تا بهرام بیاد سر وقتم. هر هفته ظهر پنجشنبه بهرام 5 دقیقه مونده به تموم شدن کلاس دم در دانشکده جا خوش میکرد و من به هوای کوبیده و نون داغ تازه‌ای که هر هفته بهرام میگرفت واسه شستن و بردن خستگی کل هفته پر میکشیدم سمت ماشینی که بوی خوش کباب از چند فرسخیش مشاممو نوازش میداد. اما امروز نیم ساعتی میشد که از تموم شدن کلاسم گذشته بود و هنوز خبری از بهرام نبود. اونقدر چش دوخته بودم به خیابون که چشمام میسوخت و پشت کتفم تیر میکشید. حیاط دانشکده کم کم خالی از جمعیت میشد و من دلنگرون از جام بلند شدم و راه افتادم سمت خیابون با فکر اینکه شاید کاری واسش پیش اومده. خودم رو دلداری دادم و راهمو کش کردم سمت خونه. اوایل بهار بود و عطر شکوفه‌های روی درخت‌ها منو می‌برد به خاطره 6 سال پیش و تولد هما تو خونه جنگلی. چیزی به تولد دخترم نمونده بود و من جز گهگداری دیدار یواشکی چیزی ازش شایدم نمی‌شد. با صدای بوق ممتد ماشین وحشت زده دفترمو به سینم چسبوندم و برگشتم عقب. بهرام پشت فرمون ماشین با یه لبخند گل و گشاد واسم دست تکون میداد. با انگشت واسش خط و نشون کشیدم و سوار ماشین شدم و گفتم هیچ معلوم هست کجایی بهرام؟ 1 ساعت منتظرم. به خدا زیر پا ملف ثبت شد. کاغذ توی دستشو تو هوا تکون داد و با ذوق خندید و گفت دیر اومدم ولی با خبر خوش اومدم. ببین اینجا رو. برگه تا نخورده رو از تو چنگش بیرون کشیدم و نوشته های در هم بر همشو با دقت از نظر گذروندم و گفتم این چیه بهرام؟ گفت بالاخره تونستم وعده هفتگی بگیرم ازش. یکم سنگ انداخت ولی آخرش تونستم. سوق زده نگاش کردم که گفت فقط این که اجازه نمیده ببریمش خونه. مردک دستور داده خونه آقات ببینیمش. از سوق دیدن هما نفهمیدم رضا داره تمام تلاششو میکنه که اعصابمون بده. بهرام سوق زده نگام کرد و ادامه داد به تاریخش نگاه کردی انیس؟ فردا نوبت دیدارمونه. درست 3 روز قبل از تولدش. از فرط خوشحالی لبمو به دندون گرفتم تا جیکم در نیاد. ادامه داد انیس میخوام تو خونه آقات واسش جشن بگیریم. دلم لک زده واسه خنده هاش. بغضمو به زور قورت دادم تا حال خوششو خراب نکنم. درسته واسه گرفتن وعده هفتگی خوشحال بودم
ولی حق من مادر این نبود که یکی از راه نرسیده پاره تنمو ازم جدا کنه و واسه یه نیم نگاه دیدنش بهم وعده بده. اون روز با بهرام کل شهر رو زیر پا گذاشتیم واسه خریدن چیزایی که میدونستیم ماما چقدر دوست داره. عین دیوونه‌ها هر چی به چشمم میومد میگرفتم تا خوشحالش کنم. تا آخر شب توی بازار چرخیدیم و از ذوق دیدن هما روی پای خودمون بند نبودیم. آخرای شب بود که برگشتیم خونه. کف پاهام واسه خاطر گس کردن تمام مغازه‌های بازار گز میکرد و بهرام همچنان پر انرژی دور خودش میچرخید و میگفت میگم انیس تو این پیرهن تو بپوش که هما خیلی دوست داشت. در حالی که کف پاهامو ماساژ میدادم نگاش کردم. پیراهن گلدارم و از تو جا لباسی بیرون کشیده بود و نشونم میداد. خسته لبخند زدم. باشه عزیزم، همینو میپوشم. بیا بریم بخوابیم. به خدا حس میکنم دارم از خستگی هلاک میشم. اون شب به زور تونستم بهرامو راضی کنم واسه چند ساعتم که شده پیک رو هم بذاره. وقتی آفتاب طلوع نکرده از سر صداش بیدار شدم. خندم گرفت. عین پسر بچه 5 ساله‌ای که واسه یه اتفاق بزرگ ذوق داره، واسه دیدن هما ذوق داشت. حتی میتونستم بگم بیشتر از من. پیراهن گلدارم و تنم کردم و موهای بلندم و دورم ریختم. و بی خیال این که اگه مادرم با این سر و وضع منو ببینه حتما بهم چش خوره میره، ماتیک قرمزم رو روی لبام کشیدم و با سرانگشتم کمی روی گونه‌هام زدم. قیافم درست شبیه عروسکی شده بود که دیشب بهرام از مغازه ته بازار واسه هما گرفته بود. آهای انیس خانم، بجنب که دیر شد، کلی کار داریم. دستپاچه کیف دستیمو زیر بغلم زدم و عروسک کادوبیز شده هما رو برداشتم و دویدم سمت حیاط. بهرام سعی داشت دوچرخه قرمز براق هما رو توی صندوق ماشین جا بده. گفتم من حاضرم. میگم نکنه آقا مینا خونه نباشن. سرشو از تو صندوق کشید بیرون و گفت خیال تخت. به احمد خبر دادم تا همه چیزو راستوریست کنه. تا برسیم محله قدیمی و خونه آقام 1000 بار تو سرم حرفامو ردیف کردم. دلهوره و نگرانی کل وجودمو گرفته بود و انگار که بعد سالها قرار بود عزیزمو ببینم و دل تو دلم نبود واسه گرفتن دستای کوچیکش. بهرام که ماشینو بغل دیوار پارک کرد، عروسک هما رو به خودم چسبوندم و در حالی که چشمم به رد آبی بود که از زیر در حیاط را افتاده بود وسط کوچه، دستمو رو زنگ در فشار دادم. احمد شلنگ آب به دست در رو واسم باز کرد و زهرا با جیغ جیغ پرید بغلم. احمد گفت چقدر دیر اومدین انیس؟ مگه نگفت ساعت 10 میارتش؟ خب یه رو به دیگه 10 میشه. ما هنوز کاری نکردیم. هولکی تمام وسیله ها رو بردیم تو خونه و به کمک معصوم و مادرم روبانای رنگی رو از در و دیوار ایوون آویزون کردیم. چند تا بادکنک رنگی باد کرد و بهرام لحظه آخر با کیک وارد حیاط شد. کیکو گذاشت گوشه ی حوض و با ذوق 6 تا شمع باریک رنگی روش گذاشت. مادرم ظرف میوه رو کنار خوراکی‌ها گذاشت و روی اولین پله نشست و گفت اینا چه دردی از درد اون بچه بیچاره دوا میکنه؟ اون بینوا تولد میخواد چیکار؟ اون یه مادر میخواد فقط. بی توجه بهش دستی به پیراهنم که کمی چروک شده بود کشیدم و چش دوختم به ساعت بزرگی که به دیوار میخ شده بود. 9 ساعت از 10 گذشته بود و هنوز خبری از رضا و هما نشده بود و دل من عین سیر و سرکه داشت میجوشید. لبخند روی لبای بهرام که رفته رفته محو میشد نگرانیمو بیشتر میکرد. احمد عصبی دور خودش میچرخید و مادرم هر از گاهی طعنه نثارم میکرد. میگم ساعت 11 شد. پس کی میخواد بیاد؟ بهرام عصبی سر تکون داد و از جاش بلند شد و گفت خودم میرم سر وقتش. میدونم میخواد جون به سرمون کنه. بهرام که پاتون کرد سمت در دویدم سمتش. 2 ماه تموم دوری دخترمو به جون خریده بودم به امید امروز. بی توجه به داد و بیدادای احمد که سعی داشت منصرفم کنه پشت سر بهرام دویدم و پا به پای هم تا خود اون کوچه‌ای که توی این مدت تنها دلگرمیمون کنجش وایسادن و دید زدن دخترمون بود یه نفس دویدم. جوری که وقتی پشت در باریک خونه رسیدیم سینم از این همه دویدن میسوخت و نفسم بالا نمیومد. بهرام بی معطلی دستش رو زنگ در فشار داد و من تو دلم دعا میکردم فکرم خطا باشه و اونی نشه که همیشه ازش میترسیدم. وقتی هرچی بهرام زنگ در رو فشار داد و من با مشت به جون در افتادم کسی در رو باز نکرد، بغضم ترکید و با حرص پا به زمین کوبیدم و گفتم خدا لعنتت کنه رضا. بهرام کلافه دور خودش چرخید و چنگی تو موهاش زد و بعد انگار چیزی یادش افتاده باشه پا تند کرد و همونجور که ازم دور میشد داد زد شاید رفته خونه حاجی صابری. بدو بریم انیس. با اینکه ته دلم یه حس شومی داد میزد
که رضا و هما اونجا هم نیستن پشتبند بهرام دویدم و وقتی رسیدم بهش که داشت با شریفه بحث میکرد. کله سحری افتادی به جون در خونه من که چی؟ چند بار بگم نه رضا اینجاست نه دخترش. بهرام کفری داد زد. رضا بس کن بچه بازیو، نزار کار به جایی باریک بکشه، نزار برم پی آژان. بهرام و شریفه اونقدر داد و بیداد کردن که کل محله ریختن تو کوچه. طولی نکشید که حاجی صابری عصا دست تو چارچوب در ظاهر شد. 6 سالی از آخرین باری که دیده بودمش میگذشت. آخرین تصویری که ازش توی ذهنم مونده بود جسم بیجون زیر لاف کرسی بود که حتم داشتم اگه ذره‌ای جون داشت نمیذاشت شریفه از خونش بیرونم کنه. و حالا وقتی روی پا هر چند عصا دست میدیدمش میونه اون همه قصه دلم جون گرفت. دست باچه پاتون کردم سمتشو، با چشمای گریون لبه پیرهنمو شنگ زدم و گفتم حاجی به دادم برس. شما با اینا تو منی 2000 فرق داری. نزار بچه‌مو ازم دور کنن. امروز نوبه وعده هفتگیمون بود ولی رضا بچه‌مو نیورده. شریفه چپ چپ نگام میکرد اما به خاطر حضور حاجی صابری جرئت نداشت لام تا کام حرفی بزنه. حاجی صابری گفت چی شده دخترم؟ آروم باش، بذار ببینم چی میگی. درست تعریف کن ببینم چی شده. بهرام که دید گریه‌مون نمیده من حرفی بزنم پیش دستی کرد و جای من تمام ماجرا رو واسه حاجی تعریف کرد و از چشمای گرد شده پیرمرد مشخص بود از ماجرای وعده هفتگی هیچ خبری نداره. حاجی دستی به ریش سفیدش کشید و 3 گرمه‌هاشو تو هم کرد و گفت زن راستشو بگو ببینم این پسره آسمون جل کجا رفته؟ کم آبرو ازمون برده که بازم پشتیشو میگیری؟ شریفه چادرشو محکم‌تر گرفت و گفت من چه میدونم حاجی، بچه که نیست واسش به پا بذارم. مرد عاقل و بالغه، هر جا دلش بخواد میره. با چشخوره حاجی شریفه یه قدم رفت عقب‌تر و ترسیده نگاش کرد و گفت به خدا جاشو به من نگفت، فقط گفت جنوب کار گیر آورده باید بره. با حرف شریفه روی زمین نشستم و 2 دستی تو سرم کوبیدم. صدای پچ‌پچ مردم محل رو حساب خرابم راه میرفت و بهرام عصبی سر شریفه هوار میکشید. مطمئن بودم کار و جنوب رفتن همش بهانه است واسه دور کردن هما از من و عذاب دادنم. بهرام در حالی که داشت واسه شریفه خط و نشون میکشید زیر بغلمو گرفت و کمک کرد برگردیم خونه آقا. اون روبانای فرخورده و بادکنکای رنگی چنگ میزد به جونم. معصوم و مادرم تا ما رو دیدن دویدن سمتمون و احمد به محض اینکه فهمید چی شده با بهرام از خونه زد بیرون. چشمم که به دوچرخه قرمز رنگش میافتاد دلم خون میشد. معصوم گفت انیس گریه نکن، من مطمئنم شریفه دروغ گفته. خودم دیشب وقتی از خونه آقام برمیگشتم رضا رو تو کوچه دیدم. آخه دیشب تا الان کجا میتونه رفته باشه؟ اونم با یه بچه. همونجور که گوشم به حرفای معصوم بود چشم خیسم خشکید به شمای آب شده روی کیک تولد. رضا میخواست عذابم بده و به طرز عجیبی داشت موفق میشد. کینه‌ای که رضا از من و بهرام به دل گرفته بود اونقدری بود که چشم عقلشو کور کنه و واسش مهم نباشه هما در نبود من چیا میکشه. تا غروب دور حیاط چرخیدم و خودمو لعن و نفرین کردم. مادرم دائم تو سرم میزد که باعث و بانی تمام این اتفاقا منم و با شنیدن حرفاش بیشتر به این پی میبردم که کارم اشتباه بوده. هوا تاریک شده بود که بهرام و احمد برگشتن. چشمم که به صورت سرخ بهرام افتاد فهمیدم راه به جایی نبردن و نتونستن کاری کنن. احمد لبه حوض نشست و همونجور که کفش و جوراباشو از پاش در می آورد گفت آب شده رفت تو زمین مردک خدا نشناس. چشم دوختم به بهرامی که چشم از دوچرخه هما بر نمی داشت و زیر لب گفت از زیر سنگم شده پیداش میکنم. انیس لباس پوش بریم. واسه اولین بار تو کل مدتی که میشناختمش داشتم این ریختی میدیدمش. رگ گردن باد کرده و سفیدی چشماش که به قرمزی میزد وحشتم و 2 چندان میکرد. عروسک هما رو به خودم چسبوندم و پشت سر بهرامی که دوچرخه هما رو زیر بغل زده بود از خونه بیرون زدم. حس میکردم بهرامم از دستم عصبیه و تمام این اتفاقا رو از چشم من میبینه. گرچه عصبانیتشم همچین بیراه نبود و حق داشت از دستم عصبانی باشه. تا خود خونه باغ تو خودم شکستم و دم نزدم. نفسای عمیق و از ته دل بهرام بود که گاه و بیگاه سکوت بینمون رو میشکست. دم خونه باغ که رسیدیم بهرام بی هیچ حرفی از ماشین پیاده شد و رفت و من مطمئن شدم حسم غلط نبوده. در حالی که اشکام دونه دونه روی گونه هام میریخت پشت سرش وارد خونه باغ شدم که تو تاریکی و سکوت مطلق فرو رفته بود. بهرام میگفت تموم این مدت داشته بازی میداده. فهمیده بود واسش به پا گذاشتم. نزدیک شدم و
دستم رو شونش گذاشتم و گفتم آروم باش بهرام جان، پیداش میکنیم. تا آخر عمرش که نمیتونه فراری باشه. هرسی دستم رو پس زد و با اخمایی در هم نگام کرد و گفت چی رو آروم باشم انیس؟ خدا میدونه دختر بیچارم الان تو چه حالیه. انیس دارم خفه میشم، خفه. از حرکت یهوییش حسابی شوکه شده بودم. دستم رو روی گلوم که از شدت بغض سیر میکشید گذاشتم و گفتم پس اون به پایی که واسش گذاشتی چی بهرام؟ با صدایی که از حرص میلرزید گفت دستشو خونده. شبونه وقتی آقا خواب بوده فلنگو بسته. غم زده روی پله نشستم و دستمو جلو دهنم گرفتم تا صدای گریه‌ام بیشتر از این ناراحتش نکنه. با عصبانیت داد زد پیداش میکنم مرتیکه رو، ولی به جون هما قسم زندش نمیذارم. اون شب با حرف بهرام ترسی به جونم افتاد که تا مدتها خواب به چشمم نمی اومد و همیشه تن و بدنم میلرزید و منتظر یه خبر بد بودم. با صدای برخورد چیزی با در ورودی ساختمون از آشپزخونه دویدم سمت حیاط. نزدیکای ظهر بود و سرم از بیخوابی و حرص جوشای شب گذشته عین یه تیکه سنگ شده بود. با وحشت در ساختمون رو باز کردم و از میون خورده های گلدون شمعدونی جلوی در قدم برداشتم وسط ایوون. نگاهم که به بهرام افتاد بند دلم پاره شد. عصبی دور خودش میچرخید و عربده میکشید و هر چی دم دستش میومد پرت میکرد این طرف و اون طرف. هیچ وقت اونقدر عصبی ندیده بودمش. جوری که جرئت نداشتم نزدیکش بشم و آرومش کنم. نگاهش که بهم افتاد انگار داغ دلش تازه شد. قدماشو محکم‌تر کرد و دوید سمتم. ترسیده چند قدم عقب رفتم و چسبیدم به دیوار ایوون. وقتی درست روبروم تو فاصله یک وجبی میستاد تازه تونستم چشمای خیس از اشکشو ببینم که گفت بفرما انیس خانم، خوشحالی الان؟ ببین دیگه هیچ کس نمیگه بچت حرومیه، همه میگن به به چه زن خوبی، به پای شوهرش نشست و بچه‌شو بزرگ کرد. هیچ کس نمیگه زن بی وفا بود. راضی شدی؟ آره. ده حرف بزن لامصب، همینو میخواستی؟ با این که میدونستم تموم حرفاش از سر عصبانیت و فشاریه که این مدت روش بوده، ولی بازم نتونستم جلوی بغضمو بگیرم. بغضم شکست و شروع کردم به گریه کردن که کفری ازم فاصله گرفت و دستی تو موهاش کشید و گفت واسه چی اشک میریزی؟ باید خوشحال باشی که دخترت ور دل باباشه. منم که اینجا نه سر پیازم نه ته پیاز. مهم حرف مردم بود. مهم این بود که مردم چی فکر میکنن. بهرام خره کیه؟ هان؟ گور بابای من هستن. میونه حقیق گریه هام بریده لب زدم اشتباه کردم بهرام، غلط کردم. انگار که دلش به حالم سوخته باشه کمی آروم شد، ولی نه اونقدری که بتونم تو نگاهش اون بهرام مهربون رو ببینم. خسته و بی‌حال روی زمین نشست و به نرده های ایوون تکیه داد. استیصال و پریشون احوالی رو از تو چشماش میشد فهمید. آروم گفت دیشب شبونه صابریا خونشون رو خالی کردن و رفتن. حتی مهراب دخترشونم تو خونش نیست، اونم نیست. هیچ کدوم از صابریا وجود خارجی ندارن. انگار همه با هم آب شدن رفتن تو زمین. احساس کردم یکی یه سطل آب یخ خالی کرد روی سرم. ترسیده نگاش کردم که نگاه ناامیدش رو دوخت به چشمام و گفت بی مروتا فرار کردن. من موندم حاجی صابری چجوری راضی شد بره؟ چجور از خدا نترسید؟ با صدایی که انگار از ته چاه می اومد گفتم کجا رفتن؟ گفت خدا میدونه. شبونه رفتم، به کسی هم نگفتن. یعنی تموم این مدت خبر داشتن رضا کجاست و بی خود ما رو دست به سر کردن. انیس تنها امیدم حاجی صابری بود که ناامید شد. همیشه خیال میکردم سخت‌ترین لحظه زندگی آدم اون لحظه‌ایه که عزیزشو از دست میده. ولی اون روز فهمیدم از دست دادن امیده پیدا کردن عزیز حتی از دست دادن خودشم سخت‌تره.